کدام صحابه به تاجیکستان آمدن و در کدام سال؟ آیا در این مورد توضیحاتی می توانید بدهید؟ بله. ببینید مناطق ماوراء النهر رو فکر نمی کنم که صحابه اون طرف رفته باشن. آنچه که واضح است حتی تا افغانستان هم صحابه نیامدند. یعنی در زمان سیدنا عثمان رضی الله تعالی عنه اولین حملاتی که به خراسان صورت گرفت صحابه نبودن، فرزندان صحابه بودن. مثلا طوری که در تاریخ آمده میگن که سعید ابن عثمان ابن عفان با یک معاهده صلح در سال 55 هجری یا 675 میلادی مناطق ماوراء النهر رو، بعضی از مناطق رو، در اون وقت تاجیکستانی وجود نداشت. نه ازبکستان بود، نه تاجیکستان بود، نه ترکمنستان بود، نه قزاقستان و قرقیزستان. این دولت ها اصلا همین 100 سال اخیر ایجاد شده. قبل از این مناطق رو میگفتن ماوراء النهر یا میگفتن سمرقند و بخارا. سمرقند و بخارا همه این مناطق رو در بر میگرفت. یا مناطق افغانستان تا قسمتی از ایران و جزئی از پاکستان امروزی، اینا رو بهش میگفتن خراسان. کشوری به اسم افغانستان وجود نداشت، کشوری به اسم ایران وجود نداشت. بعد از اون در سال 61 هجری یا 681 هجری سالم ابن زید یا سالم ابن زیاد این مناطق رو بعد از یک درگیری‌های بسیار شدید، جنگ بسیار شدیدی فتح کرد و آخرین بارم در سال 93 هجری که 711 میلادی میشه به دست قتیبه ابن مسلم در سال 93 هجری این مناطق که فتح شد که بعد از اون دیگه به کفر بر نگشتن. شاید دوستان شنیده باشم مردم افغانستان میگن تبر مسلمان، چون این مناطق کابلستان و این مناطق کابلستان که میگیم از این کابل فعلی نیست، این مناطق زیادی رو در بر میگرفت کابلستان. 3 بار تقریبا این مردم مسلمان شدن، فتح شد این مناطق، بعد دوباره برگشتن، بعد دوباره کافر شدن، دوباره برگشتن. اما بعد از قتیبه ابن مسلم در سال 93 تقریبا میتونیم بگیم که بعد از اون دیگه اسلام در اینجا مستحکم شد و مردم همه به اسلام گرویدن، غیر از مناطقی که در نورستان امروزی که فکر کنم در زمان امیر عبدالرحمن خان مردم اکثرا بت پرست بودن که اینها به دین اسلام گرویدن. مناطق ماوراء النهر و افغانستان امروزی و ایران و پاکستان و قسمتی از هند در اواخر قرن اول هجری تقریبا همه این مردم مسلمان شدند و به اسلام گرویدند.